بسم الله الرحمن الرحیم. میگم مگه برای خدا نفعی داره که به ما دستور داده عبادتش بکنیم و نماز بخونیم؟ من این سوال رو اینطور جواب بدم: اگه شما خونتون رو به خورشید بسازید، برای خورشید نفعی داره؟ یا اگر پشت به خورشید خونه بسازید، برای خورشید ضرری داره؟ قطعا نه. برای خورشید هیچ اهمیتی نداره که شما رو به خورشید خونه بسازید یا پشت به خورشید. اون کسی که نفع میبره یا ضرر میکنه خود شمایید. خدا هم دقیقا مثل خورشیده. اگر ما عبادتش بکنیم خودمون نفع میبریم و اگر عبادتش نکنیم خودمون ضرر میکنیم. خدای متعال در قرآن کریم میفرماید که ان تکفروا انتم و من فی الارض جمیعا فان الله لغنی حمید. اگر همه مردم روی کره زمین کافر بشن، باز هم خدا بی نیاز مطلقه و هیچ نیازی به هیچ کسی نداره و هیچ ضرری نمیکنه. ما اگر عبادت میکنیم در واقع عبادتمون به نفع خودمون هست و باعث میشه ما رشد پیدا بکنیم. تصور بکنید اگر یه مادری به بچهش میگه غذا بخور، اگر اون بچه غذا بخوره به نفع خودشه، اگر غذا نخوره به ضرر خودشه. اما این مادره که قصه میخوره که چرا بچهش غذا نخورد. بنابراین خدا هم اگر به ما دستور داده ما عبادتش بکنیم و نماز بخونیم، نفعش به خودمون برمیگرده و ضررش هم باز به خودمون.